میدونستین کانادا به هیچ دریایی راه نداره؟ اول 32,000 تا دریاچه داره. امروز در یکی از زیباترین اونها اومدیم. چیزی که این دریاچه رو خیلی خاص میکنه شکل ظاهری اونه. هارت لیک. همینطور که میبینید دور تا دور دریاچه مسیر پیاده روی طراحی شده که از هر جهت بشه دریاچه رو دید و با گونه های مختلف گیاهی و جانوری آشنا شد.
شکل این منطقه حفاظت شده تو شهر برمپتونه که 169 هکتار مساحت داره. اطراف این دریاچه امکانات تفریحی زیادی وجود داره. بهترینش زیپلاینه و زمین اسپلش برای بچه ها که البته زمین اسپلش در حال حاضر به دلیل کووید تعطیله. خب دوستان، امیدوارم از این برنامه لذت برده باشید. همونطور که تو برنامه قبل قولشو داده بودیم، این برنامه مسابقه هیجان انگیز داره که جایزه نقدی داره. برای شرکت تو این مسابقه اول مطمئن بشید که کانال ما رو سابسکرایب دارید. دومی که در طول این برنامه چهره دختری رو به شکل کارتونی از آسمون بر روی زمین میبینید. لطفاً دقیقه‌ای که این چهره کارتونی رو میبینید برای ما کامنت کنید. و اولین کسی که به زمان پخش این چهره کارتونی اشاره کنه $100 کانادا جایزه نقدی پرداخت میشه. بی صبرانه منتظر آشنا شدن با برنده مسابقمون هستیم. تا برنامه بعد شاد و پیروز باشید. می‌دونستین کانادا به هیچ دریایی راه نداره ولی در عوض 32 تا دریاچه داره. 32 می‌دونستین کانادا به هیچ دریایی راه نداره ولی در عوض 32,000 تا دریاچه داره. امروز دیدن یکی از زیباترین اونا اومدیم. همه جا داره صدا میاد. Thank you. می‌دونستین کانادا به هیچ دریایی راه نداره عوضش 32,000 تا دریاچه داره. امروز دیدن یکی از زیباترین اونا اومدیم. این دریاچه از نظر ظاهری